ولی من خیلی عقده پسر بودن رو داشتم. یعنی عقده اینو داشتم که بتونم مثلا به عنوان یه پسر 23 4 ساله 22 3 ساله مثلا تو اون زمان در حال منم دوست دختر خودم رو داشته باشم، ابراز علاقه رو داشته باشم، از نظر عاطفی تامین بشم، از نظر جنسی تامین بشم و خب نمیتونستم. من همه اینا رو تا اون برهه از زمان از دست داده بودم. سلام، حالت چطوره؟ خیلی خوش اومدی به یه ولاگ دیگه با من. اسمم فریاده، من یک مرد ترنس هستم و در این مجموعه ویدیوها دارم داستان زندگی خودم رو برای شما روایت میکنم. اگر عضو جدید این کانال هستی خوشحال میشم که با سابسکرایب کردن در کنار من بمونی و این ویدیوها رو ببینی و بشنوی داستان زندگی من رو به عنوان یک فرد ترنس که در این جامعه زندگی کردم و قرار استش دغدغه ها و چالش ها و رنج هایی رو که در این مسیر کشیدم با شما به اشتراک بذارم. بدون اینکه بخوام وقت رو بکشم و شما بیش از این منتظر بذارم، بریم برای شنیدن ادامه داستان. خب رفیق، همونطوری که تو ویدیو قبلی دیدی و اگر ندیدی حتما ازت خواهش میکنم برگرد و برو ویدیو قبلی رو ببین. شما رو بردم بیرون، با هم دیگه یکم تو شهرمون چرخیدیم، جای دیدنی رو دیدیم و بعدش اونجا نشستم براتون یه بخش کوچیکی از داستان رو روایت کردم. اونجایی که بهتون گفتم من بعد از اینکه از دانشگاه خارج شدم خب رفتم سر کار و بعدش به واسطه یه پیشنهادی که خواهرم بهم داده بود رفتم ایلام و خونه خواهرم مستقر شدم به این نیت که فروشنده مغازه پوشاک باشم، ولی رفتم شروع کردم به بچه داری کردن. بچه داری برای من به معنای واقعی من رو توی خلوت خودم فرو برد. بچه داری باعث شد که من خیلی چیزا بفهمم، خیلی چیزا یاد بگیرم، خیلی آروم شدم، خیلی تو خودم رفتم و تمام رنج هایی که داشتم میکشیدم رو برای من چند برابر کرد، ولی درونی. یعنی باعث شد که من هر آنچه که تا قبل از اون سعی میکردم بیرون بروز بدم رو هم دیگه تو خودم بریزم. برید بچه ها، شرایط تو دوران مختلف زندگی من اونقدری برا من سخت بود که یه جایی من رو تبدیل کرد به یه آدم درونگرا. من آدم برونگرایی هستم و اون زمان فقط میتونستم اینجوری با خودم هضم کنم این داستانا رو که من در یک سفری هستم و قرار استش کلی اتفاق و کلی بالا پایین تجربه کنم، ولی نمیدونستم که برای اینکه بخوام به یک نتیجه برسم باید با کی صحبت کنم و همین باعث شده بود که من همه چیز رو بریزم درون خودم. یه کوه صبر شده بودم و اینکه عقده‌ای شده بودم. یعنی من هنوزم یادم میاد اون روزا من چقدر عقده داشتم. نمیدونم واقعا در مورد میزان عقده ها میتونم بدون اغراق حرف بزنم یا نه، ولی بعضی وقتا اینقدر دغدغه اینو داشتم که حتی بتونم با یه دختر حرف بزنم و بتونم مثلا اون احساسی که باید رو ازش بگیرم که حاضر بودم دست به هر کاری بزنم و زدم. بریم بشنویم که من چی کار کردم. ببینید، بعد از اینکه من ایلام مستقر شدم، خب گفتم تو ویدیو قبلی هم من با وحیده به هر حال چون خونشون اونجا بود رفت آمد و اینجور داستانا داشتیم با هم دیگه. یه روزی که طبق معمول فکر کنم دوشنبه بود یا سه شنبه هر هفته که وحیده یک کلاسی رو داشت، بعدش با هم دیگه میرفتیم بیرون. با هم دیگه رفتیم بیرون و خب روی نیمکت نشسته بودیم. گفت راستی یه برنامه اومده، گوشی چیه تو؟ گفتم گوشیم جاواه. گفت اینترنت میخوره؟ گفتم فکر کنم بخوره، جدیدن ولی خیلی گوشی کاربردی نیست ولی خوبه. گفت که ببین اگه بخوره این برنامه باحالیه، بهش میگن نیم باز، میری اونجا و خب با بچه ها اونجا حرف میزنی، رومه یعنی اتاق اونجا آدمای مختلف میان، میشینید با هم دیگه حرف میزنید و دختر پسر قاطی و فلان و اینجور چیزا. گفتم نصب کن برا من. گفت نمیدونم نصب میشه یا نه، بذار بریم پیش پسرمون، من خودم پسرمون برام نصب کرده، فایلش اون داره. گفتم بریم. با هم دیگه بلند شدیم رفتیم کافینت پسرعموش و خب پسرعموه رو گوشی من برنامه رو نصب کرد. اومدیم بیرون و من یه شارژ گرفتم. اون موقع اینترنت اینجوری نبود که بسته بگیری، یه شارژ میگرفتی، شارژ 2 تومانی میریختی تو گوشی تا یه ماه همینجوری از اینترنت استفاده میکردی، تمومی هم نداشت. یعنی ته ماه اینقدر اینترنتت اضافه میومد که نمیدونستی باید باهاش چیکار کنی. و خب من
یه شارژ 2 تومانی ریختم و رفتم وصل شدم. زمانی که میخواستم اکانتمو بسازم، برای اولین بار تو زندگیم احساس کردم که چه جای خفنی. مدیا اولین جاییه که من میتونم توش خودم باشم و از خودم بودن این برداشت رو داشتم که من الان با یه کاراکتر مرد میرم تو این فضا و برای خودم با آدم‌ها ارتباط میگیرم. عقده‌ها و دغدغه‌هایی که تو ارتباط نداشتم با شبنم تو دلم مونده بود و میخواستم اونجا دیگه خالی کنم. برای خودم سوال بود که چرا با اسم دختر، نام کاربری دختر نرفتم داخل اون برنامه. ولی خب مهم نبود، من دنبال این بودم که دوست دختر داشته باشم. من به هیچی جز این فکر نمی‌کردم که یه دختر کنار من باشه و شبنم باشه برام. میدونید چی میگم؟ میخواستم یه شبنم داشته باشم. یعنی تمام اون عقده ها و بغضا و تنهایی ها و دردایی که با شبنم کشیده بودم، دنبال این گشتم که یه دختر باشه با محبت کردن به من اینا رو همه برام جبران کنه. و خب رفتم با اکانت حسام 3925. ببین فکر کنم در 11-12 سال از اون سالا گذشته ولی من هنوز حفظمه و یادمه با چه اکانتی رفتم داخل روم. وحید برگشت بهم گفت که ببین تو آدم افراطی هستی، دارم همینجا بهت میگم، داری اینو نصب میکنی، نری همینجوری دیگه شبانه روز داخل این باشی ها. گفتم نه خیالت راحت، مواظبم. بچه‌ها وارد اون برنامه که شدم و دیدم که چه جای خفنیه که تو چقدر راحت میتونی حرف بزنی، چقدر راحت میتونی خودت باشی، چقدر راحت میتونی حال کنی اونجا و کسی هم قضاوتت نکنه. موندم اونجا، موندگار شدم و همون داستان افراطیگری من اونجا اتفاقا دیگه افسار گسیخته شروع کرد به جولان دادن تو اون برنامه و من اصلا دیگه بیرون بیا نبودم از اونجا. حالا شما فکر کن من بچه داری میکردم، بچه رو بیرون میبردم، حموم میبردم، دستشویی میبردم، غذا میدادم، میخوابوندم و در کنار همه اینا من مدام سرم تو گوشی بود، غذا درست میکردم، هر کاری که انجام میدادم سرم تو گوشی بود، چت میکردم. من با اکانت حسام که رفتم، خب خودم پسر معرفی کردم. مثلا اون زمان میگفتم من 25 سالمه، در حالی که اون زمان خودم فکر کنم 22 سالم بود، 23 سالم بود. و خب شروع کردم به ارتباط گرفتن با دخترها و پسرای دیگه. یادمه من بعد از اینکه یه هفته اونجا بودم تصمیم گرفتم که خودم یه دونه روم بزنم و مالک اون روم خودم باشم. 5-6 تا رفیق پیدا کرده بودم، پسر دختر، و ازشون خواستم که برن آدمای جدید رو بیارن تو روم من، رومو شلوغ کنن. اینا رفتن، یه پرهام نامی بود، یه نیما نامی بود، یه مجتبی نامی بود، اینا دوستای من شده بودن. رها بود، چند نفر دیگه بودن. فرستادمشون گفتم برید و برا من نیرو بیارید، آدم بیارید تو این گروه. و خب اونا هم رفتن آدم آوردن و رومو شلوغ کردن و اینجور داستانا. خودم یه شخصیت خیلی مغرور بودم اونجا که البته یه چیزی رو بچه من اینجا بهتون بگم، خدا رو شاهد میگیرم، اون شخصیتی که من ساخته بودم ذره‌ای پشتش دروغ، ریا، نیرنگ یا نقش بازی کردن نبود. آدم اصلی که قرار بود توی زندگی من باشه و من سالهای سال اینو با خودم بزرگ کرده بودم، فقط فرصت نشون داده شدنش رو نداشتم، اونجا داشتم نشونش میدادم. یه پسر مغرور قط که با کسی حرف نمیزنه، خیلی خودشو میگیره، سخت سلیقه هست با همه کم و کاسیایی که خودش داره و من اصلا شده بودم مثلا یه اسطوره برای بقیه، چه پسرها چه دخترها همه دوستم داشتن. و خب شروع کردم به این که مدیریت میکردم اونجا رو، با بچه ها حرف میزدم، دختر پسرها رو مدیریت میکردم. و اینکه یه روز یه دختره اومد تو گپ من، یه دختره اومد اونجا، دختره خیلی دختر سرسنگینی بود، زیاد حرف نمیزد و همین زیاد حرف نزدن و نمیدونم گوشه گیر بودنش باعث شد که پسرهای دیگه خیلی دور و برش بپلکن. پسرها که دور و برش میپلکیدن، این اذیت میشد، لفت میداد، از گروه میرفت. 2 روز یه بار، 3 روز یه بار میومد اونجا، یه سرک میکشید، همه حمله میکردن بهش، دوباره این میرفت. تا اینکه یه روز که اومد تو گروه بچه‌ها شروع کردن به حرف زدن باهاش، من برگشتم گفتم که کسی حق نداره با این دختر حرف بزنه.
آقا وقتی طرف جوابتون رو نمیده، لفت میده میره، اصلا حق ندارید شرایط رو اینقدر براش سخت کنید که نتونه بیاد اونس بگیره با بقیه. این آدم وقتی میره دوباره برمیگرده، یعنی دوست داره اینجا باشه، ولی وقتی شما اذیتش میکنید از اینجا میره. دختر از این رفتار من خوشش اومد پیوی ازم تشکر کرد. خب منم میگم خیلی خودمو میگرفتم، خیلی منم ازش یه تشکر خشک و خالی کردم و دیگه جوابشو ندادم. هر روز شده بود کار ما که من از اون دختر دفاع میکردم جلو پسرا و دختره میومد تو پیوی از من تشکر میکرد و خب من بعد از این که مثلا حالا یه خواهش و فلان و اینجور داستانا خیلی عادی مثلا باش برخورد میکردم و دوباره از چت میزدم بیرون. یه مدت یه هفته‌ای به این روال گذشت تا اینکه یه روز دختره داخل چت یکی از پسرا بهش گیر داده بود، برگشت گفت که اصلا من شوهر دارم. و خب خودش که اینو گفت، من دیگه به پسره گفتم ببین طرف ازدواج کرده، اصلا نبینم که دیگه دور و برش به پلکی. گفت باشه. پسر دیگه سمتش نرفتم. دختره سریع اومد تو پیوی من، برگشت گفت که دروغ گفتم، فقط این حرفو زدم که دیگه مثلا این آدما دور و بر من نپلکن. گفتم که جدی میگی؟ گفت گفتم یعنی ازدواج نکردی؟ گفت نه. گفتم چند سالته راستی؟ گفت من 20 سالمه. گفتم چقدر خوب، منم 25 سالمه. و خب شروع کردیم به حرف زدن و یکم از خودش تعریف کرد و اهل کجایی و مثلا به قول خودمون اصل میدادیم، اون زمان میگفتن اصل بده، اصل میدادیم. بعد من برگشتم برای اینکه خودمو مثلا همون با همون اقتدار نشون بدم، گفتم که من حسام هستم، 25 ساله، از کرج، یه دونه کارخونه دارم و رئیس شرکت خودم هستم و بیزینس خودمو دارم و فلان. و اینقدر خودمو بردم بالا که دختره دلش رفت. و خب این هر روز میومد با من حرف میزد و منم تحویلش میگرفتم مؤدبانه تا یه تایمی خیلی واقعا از سر مثلا همینجوری رفاقتی باشه و اینجور چیزا، که یه روز برگشت گفت ازت خوشم میاد. منم خوشم ازش اومده بود، از رفتارش، از اخلاقش و اینجور چیزا. قرار بر این شد که دیگه با هم دیگه بریم تو رابطه. ببینید من نمیدونم که میشه به خودم حق بدم یا شماها قضاوت خودتونو دارید، ولی من خیلی عقده پسر بودن رو داشتم. یعنی عقده اینو داشتم که بتونم مثلا به عنوان یه پسر 23 ساله 22 ساله مثلا تو اون زمان در حال منم دوست دختر خودم رو داشته باشم، ابراز علاقه هامو داشته باشم، از نظر عاطفی تامین بشم، از نظر جنسی تامین بشم. و خب نمیتونستم، من همه اینا رو تا اون برهه از زمان از دست داده بودم و الان شاید بهترین زمان بود که من بتونم بدون اینکه کسی منو ببینه، بشناسه، بتونه قضاوتم کنه، بتونم به تمام خواسته‌هام برسم. ما دختره به قول خودش مخ منو زد، من به قول خودم مخ دختره رو زدم و افتادیم با هم دیگه و دوست شدیم، رفتیم تو رابطه. خیلی ارتباطمون عمیق شد همون اولای ماجرا. یعنی من به خاطر اینکه داشته باشمش محبت بیش از اندازه میکردم و اونم به خاطر اینکه منو داشته باشه به طرز وحشتناکی به من محبت میکرد. یه بازه 1 ماهه‌ای رو با هم حرف زدیم و بعد از 1 ماه از من خواست که منو ببینه. این یه آشوبی تو دل من افتاد که من الان باید چی کار کنم و چطور خودم رو بهش نشون بدم و فلان و اینجور چیزا. و تحت فشاری که بودم و اصراری که اون داشت، برگشتم از عکس داداشم احمد رضا رو براش فرستادم. و خب احمد رضا پسر خوشتیپ، خوش قیافه‌ای بود. یه آن دل دختره رو برد و خب بیشتر از پیش عاشق شد و من بیشتر از پیش ترسیدم که نکنه دوباره ازم عکس بخواد، نکنه بخواد با هم حرف بزنه، نکنه فلان بشه، عاشق بشه و فلان و اینجور چیزا. اون ول نمی‌کرد، من فرار می‌کردم، اون پیام میداد، من در میرفتم و این شده بود کار هر روزمون. و خب بیشتر وقتا بهش به دروغ میگفتم که من الان سر کار هستم، نمیتونم مثلا پیام بدم، نمیتونم الان اینترنتم روشن باشه. و خب فرار میکردم دیگه، به هر شکلی بود سعی میکردم نصف روز اونجوری بگذرونم که از من اینجور چیزا رو نخواد. و خب شبم که میشد الکی میگفتم مثلا خونه هم مامانم اینا هستن،
مثلا تو اتاقم هم نمیخوام صدام بیرون بره فلان و اینجور داستانا. تا یه زمانی تونستم اینجوری خودمو به قول معروف حفظ کنم از اون اتفاقایی که باید میافتاد. ولی یه جا دیگه دختره برگشت گفت که من باید صدا تو بشنوم و خب من نمیدونستم باید چجوری این آدم رو مدیریت کنم. حق داشت، دوست پسرش شده بودم، با هم دیگه حرف میزدیم، شبانه روز چت میکردیم، میزان چت کردنمون وحشتناک شده بود، کل شبانه روز ما رو در بر گرفته بود، از صبح تا شب، از شب تا صبح. و من اصلا خواب اون زمانم شده بود 2 ساعت. فکر کنید شما من 6 تا 8 میخوابیدم، 6 صبح تا 8 صبح میخوابیدم، فکر کن همینقدر کم. و این از طرفی باعث شده بود که خودم آدم کسلی باشم، طول روز بی‌حوصله بشم، بی‌اعصاب بشم. و از طرفی خب خواهرم و شوهرش که خونشون بودم این مسئله رو فهمیده بودن. اونا اصلا فکر نمی‌کردن که من با یه دختر در ارتباط باشم و شاید خیالشون این بود که من دوست پسر گرفتم و اون موقع واسه یه دختر دوست پسر گرفتن خب خودش خیلی داستان داشت و عیب و عار بود و اینجور چیزا. و خب من نمیتونستم اونا رو توجیه کنم که من دارم با یه دختر حرف میزنم، این همه زمانم واسه دختر میذارم. از طرف اونا فشار می آوردن، طعنه میزدن، تیکه مینداختن، متلک مینداختن. خواهرم شبا که من همون 2-3 ساعتی که میخوابیدم میومد مثلا گوشی از زیر سرم زیر بالش میذاشتم بر میداشت، برنامه‌مو پاک میکرد. من صبح دوباره در به در دنبال فایلایی که قایم کرده بودم تو گوشیم بیام دوباره نیم بازو نصب کنم. مثلا یه داستانی شده بود، اوضاع خیت بود. و خب من دختره گیر داده بود باهاش حرف بزنم. تنها چیزی که به نظرم رسید که شاید بتونم مسئول نگه دارم خودم و از این داستانم این بود که گفتم من لالم. و دختره همینجوری مونده بود که تو داری به من دروغ میگی. گفتم نه، من لالم. من تنها دلیلی که این همه وقت نخواستم، وگرنه چطور فکر میکنی من دوست ندارم به عنوان دوست پسر تو که الان 1 ماه خورده یه بات هستم دلم نمیخواد فکر میکنی صدا تو بشنوم. من لالم، من واقعا قابلیت اینو ندارم که حرف بزنم. نمیخواستم بگم و هی استیکر گریه میذاشتم. من دوست نداشتم شأنم پیش تو پایین بیاد، دوست نداشتم غرورم بشکنه، تو الان منو ول میکنی. و انداخته بودمش توی داستان عذاب‌آوری که هم بمونه باهام، هم درکم کنه، هم ازم تلفنی حرف زدن رو نخواد. و خب خیلی ببینید من شرایط رو هم برای خودم هم برای اون بنده خدا سخت کرده بودم. و این فقط به اقتضای سن و نوجوانیم بود، نوجوانی و جوونیم بود. و خب به اقتضای اون پسر درون بود که واقعا خیلی چیزا رو میخواست و ازشون من شده بود. هر کاری میکردم به هیچ چیزی نمیتونستم برسم، دستم به هیچ جایی بند نبود، هیچ چیزی رو نمیتونستم داشته باشم. دونه دونه علایق و خواسته ها و نیازامو داشتم از دست میدادم. سنم بالا میرفت و هنوز نتونسته بودم بفهمم که درد بیدرمونی که من دارم چی هستش خدای من. و خب این خیلی آزاردهنده بود. دختره رو پیشوندم با این حرف و حدیثا. و خب از طرفی خواهرم زنگ زده بود به مامانم، به بابام، گفته بود که این از صبح تا شب سرش تو گوشیه، نمیدونم با کی حرف میزنه، نمیدونم چی کار میکنه، من آوردمش فلان بکنه، این دیوونه شده. اون موقع خواهرم اینا خودشون گوشیاشون همه ساده بود. و خب من اولین کسی بودم که تو خانواده‌مون اینترنت رو آورده بودم و ازش استفاده میکردم و اینقدر برای اونا عجیب بود. منم میگم توی خانواده زندگی کردم که حالا مذهبی بود، بسته بود، خب نداشتیم همچین چیزی. و من نه خواهرای بزرگترم نه برادر بزرگترم، یعنی نه کسی تو خانواده‌مون پیدا نشده بود تا حالا که مدیا داشته باشه و از اینترنت استفاده کنه. و خب من اولین نفر بودم و منم اولین نفر افراطی بودم. یعنی میگفتن زنگ میزدم مامان تهدیدم میکرد، بابا تهدیدم میکرد، کور میشی، بیچاره میشی، گوشیتو ازت میگیریم، گوشیتو میشکونیم. تاثیر نداشت. من اولین جا که تونسته بودم خودمو نشون بدم و پیدا کرده بودم. من نمیتونستم به راحتی از اون مدیایی که میتونستم توش خودم باشم و کسی قضاوتم نکنه فاصله بگیرم. من خیلی حال کرده بودم که حالا حسامم، یه پسرم، یه دوست دختر دارم، دوست دخترم دوستم داره، قربون صدقه میره، با هم دیگه حرفای عاشقانه میزنیم، شب تا صبح برای هم دیگه وقت میذاریم، پلن میچینیم برای آیندهمون، میگیم که ما یه روزی با هم دیگه ازدواج میکنیم فلان و اینجور داستانا.
من نمیخواستم اینا رو از دست بدم، دوستشون داشتم. و خب از طرفی عذاب وجدان اومده بود سراغم که من دارم با زندگی اون دختر بازی میکنم و حواست باشه تو داری این آدم رو بازی میدی. این آدم به خیال خودش داره با یه مرد حرف میزنه، داره با یه پسر حرف میزنه. فکر میکنی اگر بدونه که طرفش تو هستی اصلا چیکار میکنه؟ و خب خیلی زشته، خیلی بد میشه، خیلی اون آدم آسیب میبینه. تو همین فکرها بودم و خیلی خودمو مورد آزار و عذاب و اینجور چیزا قرار میدادم و از طرف خانواده مورد آزار قرارم میدادن و این شرایط رو برای من خیلی سخت‌تر کرده بود. روح و روانم داغون شده بود تو اون روزا و واقعا هیچ چیزی تو اون لحظات برای من دیگه قابل کنترل هم نبود. رفیق من، اگر تا اینجای ویدیو رو دیدی ازت خواهش میکنم همین الان ویدیو رو لایک کن. میدونی که با لایک کردنت میتونی به من کمک کنی که خیلی بیشتر و بیشتر دیده بشم و تو این فضا حداقل آدم‌هایی پیدا بشن که قرار استش من براشون فرهنگ سازی کنم در مورد این مسئله. اگر تازه به کانال من اضافه شدی و اولین بار داری این ویدیو رو میبینی ازت خواهش میکنم که سابسکرایب کن، ویدیوهای منو شیر کنید برای دوستاتون و هر جا احساس کردید که نیاز دارید با من صحبت کنید من تو کامنت ها در خدمت شما هستم. بریم برای ادامه داستان. ببین روزگار من تو اون لحظات به همون روال داشت میگذشت، یعنی با حس بد و حس خوب از خودم بودن، حس بد از عذاب وجدان داشتن و عذابی که دیگران بر من وارد میکردن. و خب کار به جایی رسیده بود که من دیگه از خودم خوشم نمی اومد. من دوباره دچار اون حس و حالی شده بودم که به خودم به چشم یه آدم عوضی نگاه میکردم که دارم با زندگی یکی بازی میکنم برای اینکه فقط خودم لذت ببرم، برای اینکه خودم فقط اون چیزی که دلم میخواد و به دست بیارم. و خب من قبلا هم گفتم، تو ویدیو قبلی هم گفتم، من آدم مذهبی بودم، نه خیلی مذهبی خشک و سفت و سخت، ولی چون تو خانواده مذهبی با باورای مذهبی بزرگ شده بودم خب خیلی زودتر از هر کسی دیگه متوجه اشتباه و گناه هم می شدم و خیلی زودترم عذاب وجدان می گرفتم. محرم رسیده بود و خب اون زمان هیجان اینکه آدم احساس گناه بکنه و فلان اینجور مسائل خیلی بیشتره و من اون روزا احساس میکردم خیلی آدم بدی هستم، خیلی آدم فاسدی هستم، من خیلی آدم کثافتی هستم، من عوضی ترین آدم توی این دنیا هم. من به درد نخورم، من همه چیزم، یعنی همه این پسفند و پیشوندا و همه این خصلت‌های بد خراب نمیدونم فاسدانه رو به خودم میچسبوندم، چون احساس خوبی نبود، چون با باورای مذهبی که داشتم یه کار گناه خیلی بزرگ رو انجام میدادم. و خب همین باعث شد که یه شب که رفته بودیم تو یکی از مراسمات مذهبی، من برگشتم به اون خانمی که اونجا منبر میرفت و صحبت میکرد، گفتم میخوام شماره تلفنتو داشته باشم در مورد موضوعی باهات صحبت کنم. گفت چی هستش؟ گفتم ببین خیلی طولانیه و من واقعا رو در رو نمیتونم حرف بزنم، اگر اجازه بدی من بهت پیام بدم. خب مشکلی نیست، شمارهشو به من داد. اون خانم منو هم میشناخت، یعنی ما سالها تو کلاس قرآن این خانم رفته بودیم، تو مسجد رفته بودیم، اینو دیده بودیم و خب منو میشناخت کاملا. و اومدم خونه یه ذره با خودم دو تا چهار تا کردم، گفتم چی میخوای بهش بگی؟ بعد دوباره اینجوری فکر کردم خب بهش میگم که من احساس میکنم که به این چیزا نیاز دارم، احساس میکنم که دوست دارم با دخترها حرف بزنم، با دخترها تو رابطه برم، من نمیدونم باید چی کار کنم، من نیاز به بودن با یه دختره، الانم رفتم با یه دختر دوست شدم، بهش این دروغا رو گفتم، نظرت چیه؟ من چقدر گناهکارم، من چقدر آدم بدیم و میخواستم اینا رو ازش بپرسم. هی مینوشتم، هی میگفتم ببین اگه اینو بفرستی خیلی بد میشه، این آدم قضاوتت کنه، اصلا دیگه ممکنه تو محافل مذهبی رات ندن، ممکنه نمیدونم چی بشه فلان، هزار تا فکر تو سرم میومد و دوباره پیام پاک میکردم. در نهایت هم این کار نکردم و خب به خودم گفتم تو که میخوای این حرفو بزنی، چرا نمیری به اون آدمی که داری باش این کارو میکنی حرفتو بزنی؟ واقعا نیاز هستش که اون دختر بدونه تو داری بهش دروغ میگی. و خب میگم اون روزگار مذهبی و ساعتایی که تو اون هیجانات مثلا دینی و
اون مراسمات عرفانی داشتیم میگذروندیم خیلی بیشتر به من فشار آورده بود که احساس بد داشته باشم. واسه همین یه روزی که داشتم نماز میخوندم بهش پیام دادم، گفتم هستی؟ گفت آره. گفتم میشه اینترنت تو خاموش کنی و بری؟ گفت برای چی؟ گفتم میخوام یه موضوعی رو برات بگم و دوست ندارم الان حاضر باشی، برو یه ساعت دیگه بیا. دختره رو فرستادم رفت و من اون لحظه خب سر سجاده نماز نشسته بودم، چادر نماز سرم بود، به شدت گریه میکردم. نوشتم براش که من ازت معذرت میخوام، با تمام وجودم ازت معذرت میخوام، چون تمام این مدت من تو رو سر کار گذاشته بودم. من پسر نیستم، من یه دخترم که نمیدونم چرا با اکانت پسر اومدم، نمیدونم چرا این همه مدت تو رو سر کار گذاشتم، نمیدونم چرا ازت اون چیزایی رو خواستم که واقعا نباید یه دختر بخواد. من واقعا از خودم خوشم نمیاد، از خودم متنفرم، حالم از خودم به هم میخوره، ولی اینقدر میدونم که خدا میدونه که هرگز نیت بدی پشت این کارام نبوده، پشت این دروغام نبوده. من دوچار یه سردرگمی خیلی بد هستم، خودم هم نمیدونم چمه، ولی اینو بدون که تو برام آدم قابل احترامی هستی. امیدوارم که منو ببخشی، حلالم کنی و از این به بعد دیگه خیالت راحت باشه که سراغت نمیام و سعی میکنم که هرگز طرفت آفتابی نشم. این پیام رو نوشتم، گوشی رو خاموش کردم و خب خیلی حال بدی داشتم، حالم خوب نبود از اینکه داشتم این کارا رو هم میکردم. من تازه به دستش آورده بودم، تازه داشتم خودم رو نشون میدادم، ولی الان با خودم رو من میکردم از اون چیزی که به دست آورده بودم و این برا من خیلی اتفاق سخت و تلخی بود. دوست خوبم، اگر تا اینجای ویدیو با من همراه بودی خیلی خیلی ازت ممنونم و امیدوارم که در ادامه ویدیو هم حتما با من همراه باشی. این داستان ادامه داره و تو ویدیو بعدی بقیه این ماجرا رو برات توضیح میدم. خیلی دوست دارم، عشق منی. تا ویدیو بعدی، خدا نگهدار.